در این کلیپ در مورد پروسه تعمیر کمپرسور کوپلند در شرکت نوآور ویسسا توضیح خواهیم داد. همانطور که مشاهده می‌کنید به دلیل استفاده از قطعات نامناسب و به کارگیری نادرست از آنها باعث خسارت زیادی به کمپرسور شده است. از میلنگ، شاتون‌ها، پیستون‌ها و والو پلیت‌های کمپرسور. متاسفانه در تعمیر قبلی این کمپرسور به جای تعویض پیستون‌ها که به دلیل شکستن سوراخ‌ها آسیب دیده‌اند آنها را دوباره استفاده کردند که این کار کاملا اشتباه می‌باشد. هیچگاه نباید والو پلیت‌ها را به این صورت که در تصویر می‌بینید تعمیر کرد، چرا که این روش کاملا غلط بوده و غیر استاندارد می‌باشد. حال با توجه به تصاویر قابل مشاهده، قطعاتی که برای تعمیر کمپرسور کوپلند استفاده می شوند از نظر کیفیت بالاترین درجه را دارا می باشد و حتی قسمت آببندی کردن سوپاپا روی والو پلیت که امری مهم در عملکرد کمپرسور می باشد توسط متخصصین با تجربه و فنی ما با دقت بالایی انجام می پذیرد. حتی داخل سیلندرها باید به مقدار درستی پولیش شود. در صورت کم پولیش کردن و زیاد پولیش کردن سیلندرها آسیب جدی به رینگ‌ها و پیستون‌ها وارد می شود و بازی کمپرسور کاهش می یابد. حال مرحله بررسی سیمپیچی می رسیم. در این سیمپیچی که توسط دست انجام شده از عایق کاملا نامناسب استفاده شده است که از نظر عایق لاکی بی‌کیفیتی که در گاز روغن حل می شود و از نظر عایق بین فازی و استاتور که عایق کاملا نامناسب در کمپرسور می باشد استفاده کرده اند. حال به سیمپیچی این شرکت می رسیم که همه سیمپیچی ها توسط دستگاه این شرکت انجام می شود که از لحاظ آمپر، توان و طول عمر در سطح رقابتی با نوع اروپایی و آمریکایی می باشد و از لحاظ لاک به کار برده شده مقاوم در برابر خورنده ترین گازهای برودتی و حتی مقاوم در برابر اسیدی شدن مدار می باشد. تمامی سرسیم های سیمپیچی جوش متر به جای لحمی می باشند تا هدایت جریانی خوبی داشته باشد. توجه داشته باشید شرکت نوآور ویسسا اولین و تنها دارنده دستگاه سیمپیچی کمپرسورهای برودتی در غرب آسیا می باشد. در قسمت قبلی دیدید که تولرانس کمپرسور به قدری می باشد که حتی با نگه داشتن دست بر روی سیلندرها میزان مکندگی کمپرسور قابل مشاهده می باشد. کمپرسور بعد از تعمیر تمامی تست‌ها از قسمت مکانیکی که شامل فشار ساکشن، دیسچارج و فشار روغن و در قسمت الکتریکال، آمپر، توان و عایق‌بندی سیمپیچی مورد بررسی قرار می گیرد. و بعد از گذراندن تست‌ها کمپرسور رنگ می شود و لیبل های اخطار بر راهنما بر روی آن نصب می گردد و در انتها کمپرسور بسته‌بندی می گردد تا آماده تحویل به مشتری گردد. حال به صورت نمادین در این فیلم کمپرسور استارت می گردد تا میزان آمپر، فشار روغن و ساکشن کمپرسور معلوم گردد.
با توجه به تصاویر با تستی که روی کمپرسور انجام شد، آمپر مصرف 16 آمپر و فشار روغن 90 PSI برای کمپرسور 35 اسب کوپلند میباشد که این میزان بازدهی به هیچ عنوان توسط سیمپیچی توسط دست به دست نمیآید. قابل توجه است تمامی سیمپیچی این شرکت توسط دستگاه انجام میشود و در بالاترین سطح بازدهی میباشد. شرکت نوآوران ویستا اولین و تنها دارنده دستگاه سیمپیچی کمپرسورهای برودتی در غرب آسیا میباشد.